در غروب سرد 30 اردیبهشت 1403 بالگرد رئیس جمهور ایران با مشکلی فنی مواجه شد و به سرعت به زمین سقوط کرد. این حادثه تراژیک ایران را در شوک فرو برد. کشور در میان حیرت و ناباوری به دنبال رئیس جمهوری جدید افتاد. در این فضای حساس مسعود پزشکیان به عنوان رئیس جمهور منتخب برگزیده شد. پزشکی که حالا باید قلب‌های ملت ایران را التیام بخشد. مسعود پزشکیان متولد سال 1333 در تبریز، از همان دوران کودکی علاقمند به علم و دانش بود. او تحصیلات ابتدایی متوسطه خود را در زادگاهش گذراند و سپس وارد دانشگاه تبریز شد. انتخاب رشته پزشکی گام نخست او در یک مسیر حرفه‌ای و مهم بود. پزشکیان با تلاش و پشتکار به عنوان متخصص قلب و عروق فارغ التحصیل شد و به یکی از پزشکان برجسته در شمال غرب کشور تبدیل شد. او با انجام جراحی‌های پیشرفته و نجات جان بسیاری از بیماران به محبوبیت و احترام در جامعه پزشکی دست یافت. این موفقیت‌ها زمین ساز ورود او به دنیای سیاست شد. با گذشت زمان و افزایش علاقه او به مسائل اجتماعی، مسعود پزشکیان تصمیم به ورود به عرصه سیاست گرفت. در سال 1376 او به عنوان نماینده مردم تبریز، آذرشهر و اسکو وارد مجلس شورای اسلامی شد. در این دوران او به طور جدی به دنبال بهبود وضعیت بهداشت و درمان کشور بود و با پیگیری‌های مداوم تلاش کرد تا مسائل بهداشتی را در دستور کار مجلس قرار دهد. پزشکیان با روحیه‌ای پرتلاش و انگیزه‌ای قوی به یکی از نمایندگان فعال مجلس تبدیل شد که همواره به دنبال ارتقای کیفیت زندگی مردم بود. اگر تا اینجای زندگی رئیس جمهور وقت ایران مسعود پزشکیان برایتان جذاب بوده، این ویدیو رو لایک کنید تا به تماشای ادامه این ویدیو بپردازیم. پس از فعالیت‌های موفقیت آمیز در مجلس، مسعود پزشکیان به عنوان وزیر بهداشت و درمان در دوره حسن روحانی انتخاب شد. دوران وزارت او دوران پرچالشی بود که در آن او به دنبال اصلاحات اساسی در نظام سلامت کشور بود. پزشکیان برنامه‌های گسترده‌ای را برای بهبود دسترسی به خدمات بهداشتی و ارتقای کیفیت مراقبت‌های پزشکی اجرایی کرد. او با وجود مشکلات و موانع زیاد هرگز از تلاش‌های خود دست نکشید و همواره به دنبال این بود که خدمات بهداشتی با کیفیت بالا را به همه اقشار جامعه ارائه کند. در سال 1400 اما مسعود پزشکیان که چهره‌ای شناخته شده در عرصه پزشکی و البته سیاست ایران بود، به عنوان یکی از کاندیداهای انتخابات معرفی شد. او با برنامه‌ها و دیدگاه‌های جامع امیدوار بود تا بتواند به عنوان رئیس جمهور به مشکلات کشور رسیدگی کند، اما در یک تصمیم ناگهانی و غیرمنتظره صلاحیت او توسط شورای نگهبان رد شد. این تصمیم نه تنها برای حامیان او بلکه برای بسیاری از مردم که انتظار داشتند او با تجربیات گسترده خود به بهبود وضعیت کشور کمک کند یک شوک بزرگ بود. با وجود رد صلاحیت در انتخابات ریاست جمهوری، مسعود پزشکیان به فعالیت‌های خود ادامه داد. در این دوران پزشکیان به یکی از صداهای مؤثر در فضای سیاسی تبدیل شد که همواره در تلاش بود تا با پیشنهادات و نظرات خود به حل مشکلات کشور کمک کند. این روی کرد او را به عنوان یک شخصیت محبوب و مورد احترام در جامعه سیاسی حفظ کرد. نظر شما درباره فعالیت‌های مسعود پزشکیان چیست؟ تا اینجای تماشای این ویدیو به نظر شما او توانسته از تأثیر مثبتی در کشور بگذارد؟ نظر خود را در بخش کامنت ها با من به اشتراک بگذارید. پس از سقوط مشکوک بالگرد رئیس جمهور ایران، کشور در یک وضعیت نابسامان قرار گرفت. این حادثه در حالی که جامعه را در شوک فرو برده بود، به ناگاه نیاز به یک رئیس جمهور جدید را به وضوح نشان داد.
کشور در جستجوی فردی بود که بتواند در این برهه حساس به وضعیت و برطرف کردن بحرانها بپردازد. سرانجام مسعود پزشکیان که پیش از این با رد صلاحیت در انتخابات ریاست جمهوری از میدان رقابت‌های اصلی کنار رفته بود، اکنون به عنوان یک گزینه معتبر برای رئیس جمهوری مطرح شد. در این فضای بحرانی تجربه گسترده پزشکیان در حوزه‌های پزشکی و سیاست، به خصوص کارنامه او در بهبود نظام سلامت و تعهدش به خدمت به مردم، او را به گزینه‌ای جذاب و قابل قبول برای بسیاری از گروه‌ها و احزاب تبدیل کرد. فرایند انتخاب رئیس جمهور جدید در این وضعیت اضطراری به سرعت انجام شد. با توجه به نیاز فوری کشور به یک رئیس جمهور توانمند و دلسوز، مسعود پزشکیان رئیس جمهور جدید ایران انتخاب شد. لازم به ذکر است که در جریان انتخاب مسعود پزشکیان یک دو قطبی عجیب و البته تکراری بین اصلاح طلب و به اصطلاح اصولگرا از طرف حکومت جمهوری اسلامی به وجود آمد. بخش بزرگی از آرای مسعود پزشکیان توسط مردمی به صندوق انداخته شد که فقط نمیخواستند رقیب او یعنی سعید جلیلی به ریاست جمهوری برسد. مردمی که به درست یا غلط تلخی طعم تورم را از سیاست‌های ضد غربی و افکار بسته سعید جلیلی و کسانی که در جبهه او بودند می‌دانستند، تصمیم گرفتند که مسعود پزشکیان را رئیس جمهور جدید ایران انتخاب کنند. البته این انتخابات نیز مطابق خیلی از انتخابات دیگر مورد استقبال عموم مردم ایران قرار نگرفت، تا جایی که طبق اعلام رسمی در صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران تنها کمتر از 40% مردم ایران در این انتخابات شرکت کردند. این موضوع باعث شد که مسعود پزشکیان در یکی از سخنرانی‌های خود بعد از انتخاب شدن به عنوان رئیس جمهور حاشیه عجیبی را برای خود ایجاد کند. او که در گذشته و قبل از انتخاب شدن خود در مناظرات به صراحت اعلام کرد که 60% مردم ایران در دور اول انتخابات ریاست جمهوری شرکت نکردند و ما باید صدای آنها را بشنویم، اما بلافاصله پس از انتخاب شدن سخنرانی عجیبی از او پخش شد که قضاوت آن را به عهده خودتان می‌گذارم. چیزی که آمدن علیرغم تبلیغاتی که می‌کردن که نیان پای صندوق‌های رای، آمدن و مش محکمی به دهنه این آدمایی که از خارج و داخل نشسته بودند و تبلیغ می‌کردن زدن. پایان این داستان با آغاز دوران ریاست جمهوری مسعود پزشکیان به معنای شروع فصلی جدید در تاریخ سیاسی ایران است. پزشکیان با ورود به این مقام باید با تمام توان و تجربیات خود بدون در نظر گرفتن کینه‌ها و جهتگیری‌های سیاسی کشور را به سوی پیشرفت و بهبود هدایت کند. آینده همچنان ناپیداست و تنها زمان است که نشان خواهد داد که آیا پزشکیان می‌تواند با توانایی خود کشور را به سمت توسعه و بهبود هدایت کند یا اینکه باز هم مردم در این دو قطبی اصلاح طلب و اصولگرا فریب خوردند. اینکه این اتفاق خواهد افتاد یا خیر فقط میتواند زمان آن را قضاوت کند.